پدافند ما رو نگاه کن، سه تاشون عینه‌هو کریم شیره. آقا موشک بود ما خورده؟ چی میگه؟ بابا سرعتش زیاد بود، فکر کردیم شهاب سنگ اومده. اشکا پس چرا خودزنه میکنه؟ مگه با خورزوخان داری میزنگی؟ من که نزدم، حتما این آقا داوود بوده. داوود پاش ببینم چی میگه این. ای بابا اگر گذاشتی یه چرتی بزنی. کپای اغل ایران داره پاره پورمون میکنه. تو میخوای بخوابی؟ من تو قراردادم نوشتم فقط راکت های ماست. هایپرسونو خوردی میگی جلوشو بگیر. داداش بزن که فقط به ما گیر بدی. یه چیزی هم به این گنبد آهنم بگو. نه تو خوبی. باید رهگیری‌های بی‌نظیرت باید آرتریس رد کنه. والا فعلا که تو شدی عروس ایرانیا، همه به نازنین میشناسنت. آقا دعوا نکنید. به نظرم به جای این کارا باید حملات ایرانی‌ها رو سانسور کنیم. چطوری اون وقت؟ کاری نداره. از صدا سیما ایران 2 تا سانسورچی بیاریم همه چی تمومه. اوه خریت کردم به اینا حمله کردیم، الان روم نمیشه زنگ بزنم. به نظر منم این کارو نکنی بهتره. چرا؟ یهو دیدی خانم امامی گوشیو برداشت، اون موقع شرف برات نمیمونه. چی میگه؟ اصلا برید به این آخونده بگید جنگو تموم کنن. خسته شدیم بابا. وقتی این سلاطین میرن با کشوری که 80 برابر خودشونو زنگ میکنن، اینم میشه نتیجهش. والا فعلا که شما تلفاتمون زیاد کرده. آره ما میگفتیم ایران سر ما رو باید بکشیمش. بفرما اینم سرش. نه سلام علیکم. میایسن ارادون میدارش خسته نباشید. سلامت باشید دوستان، اینم خدمت شما. اینا چیه دیگه؟ چیزی نیست، وازلینه. تکنولوژیا. خب کسی؟ هیچی، گفتم چپ کنه دیرخ ستیل متیل اومد اذیت نشید. چی میگه؟